نشست علمی روزانه آیت الله العظمی سید صادق حسینی شیرازی روز دوشنبه 5 ربیع الاول سال 1446 برگزار شد. در این نشست همچون جلسات پیشین ایشان به سوال‌های حاضران در جلسه پیرامون مسائل مختلف فقهی پاسخ دادند. آیت الله العظمی شیرازی در رابطه با قاعده دفع مفسده فرمودند این مسئله قبل از مرحوم شیخ انصاری توسط فقهایی چون مرحوم میرزای قومی در کتاب قوانین الاصول، مرحوم حائری اصفهانی در کتاب فصول و مرحوم علامه حاجی کلباسی و سایر فقها در کتابهایشان مورد اشاره قرار گرفته است و شیخ انصاری و فقهای پس از او هم به اختصار به مروری بر این قاعده داشتند که دفع مفسده اولا به جلب منفعت است. معظم الله در ادامه فرمودند این قاعده در همه جا مصداق ندارد و لازم است که نوع مفسده و منفعت در هر جا متناسب با شرایط آن مورد بررسی قرار گیرد که احیانا مفسده کمتر از منفعت است، لذا در اینجا منفعت اولاست. بدین جهت این قاعده کلیت ندارد و لازم است حدود مفسده و منفعت بررسی شود. ایشان با ذکر مثالی در این زمینه فرمودند مثلا کسانی که برای تجارت مسافرت می کنند ناچار به انجام هزینه هایی در طول سفر هستند و اگرچه این هزینه ها موجب ضرر برای آنان است، اما چون نهایتا مال و سود بیشتری به دست می آورند این مفسده که هزینه کردن مال در طول سفر است را تحمل می کنند تا منفعت بیشتری به دست آورند. با هم فرمایشات آیت الله العظمی شیرازی را ببینیم و بشنویم. یعنی لا کلیت لهذه القاعده ان دفع المفاسد اولا من جلب المنافع، لازم نشوف المفسد شنو والمنفع شنو ايهما اكثر. القرآن الكريم يقول اساسه من القرآن الكريم قل فيهما اثم كبير ومنافع للناس واثمهما اكبر من نفعهم، حيث ان المفسدة اكبر فلذا دفع المفسدة هنا يقدم. ومن هالجهة لا كلية لهذه القاعدة، لازم نشوف حدود المفسدة شنو حدود المنفعة شنو.